جز تو کسی است در اندیشه و رای و سخنم. صخره‌های تو بود شانه و کوه تو تنم. روح من هستی و من خاک تو در این بدنم. جان به قربان تو ای میهن خونین کفنم. بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دوستانت همه در دامن بیگانگی اند. شاهبازان بلندوج پای دانگی اند. هوشیاران تو در پیرو دیوانگی اند. دشمنت چار طرف اجنبی و خانگی اند. تن تنها به چینی رو صف اعدا شکنم. مهراسند چرا این همه از گردن راست. اگر از نام تو یک فرد سخن گفته کجاست. هیچ کس بابت خونخواهیت از جای نخواست. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست. راست گویم بپرانند ز چشم و دهنم. گرچه این قوم ز اندازه اعدا نکم است. دید جمشیدیشان گرچه پر از جام جم است. گردن کاج چرا پیش خس این گونه خم است. تاجک اندر وطن خویش چرا متهم است. یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. تو به خود آی که با گام تو برخاستند. خویش پرورده و از جان تو برکاستند. از مسیر تو به سر منزل خود راستند. همه خلقان جهان انجمن آراستند. در سمرقند نشد ساختنی انجمنم. همه پرسش شده دل در پی یک حرف جواب. جام از عقل نداریم ز اندیشه شراب. چقدر سادگیت را بدهم شرح کتاب. گفت علامه اقبال که برخیز ز خواب. بزدل گفت فلان است مخاطب نمانم. آمدم تا که سرایم به تو از دل ناله. از غم بیخبری خون جگرم چون لاله. عمر من می شود از غفلت تو 100 ساله. آن یکی گفت غم گاو و بز و بزغاله. دیگری گفت غم خانه و فرزند و زنم. شانه در شانه بیستید گذار از پس و پیش. که ندارد بجز از سرکشی این قافله کیش. مکن از خیره سری مبحث بیگانه و خیش. دامن کوه گرفتیم و دم مرکب خیش. رفت از دست همه دامن و دشت و دمنم. در دل لعل تو ای کوه بدخشانویچ کو. فر شهنامه و آن رستم دستانویچ کو. میهن فارسی کاخ بلندانویچ کو. ای خراسان تو بگو ساحت ایرانویچ کو. من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. طبل این جنگ ندارد مگر آهنگ بزرگ. یا که آهنگ ندارد سر یک جنگ بزرگ. در فلاخن مگرم نیست دیگر سنگ بزرگ. کو دیگر شعشعه و دانش و فرهنگ بزرگ. کو دیگر کر و فر و نعره غلغل فکنم. اشک را بر ورق شعر سخن می دوزم. در پی تیرگی شهر دوان چون روزم. گویی از مردم امروز نزد دیروزم. روز شب از پی تو گریه کنان می سوزم. تو به خون غرق و من غرق ملال و محنم. شب فراوان شد و در تیرگیش ماه هم سوخت. در دل حسرت این فاجعه ها آه هم سوخت. در مسیران غلط رفتن همراه هم سوخت. گریه من نه از آن است که درگاه هم سوخت. هم نزان است که شد سوخته باغ و چمنم. گریم از آن که سر قافله بیتن کردند. دختر پاک تو را آلوده دامن کردند. باغ را خالی از اندیشه گلشن کردند. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند. ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم.
وای از این ناکسی گردش پرسفله چرخ، برد کالسکه ما را به کجاها به دو چرخ. نالم از مولوی رفته از این جا به بلخ، گریم از آن که زبون مایه این قسمت تلخ. من سخن گویم اگر نیست کسی هم سخنم، ما شکار منشسته به کمین فاجعه. هر کجا جمع شود جهل مبین فاجعه، همه سرمست ندیدند از این فاجعه. گریم از آن که به ژرفای چنین فاجعه، نشود خیره کس از هم نسب و هم وطنم. گفتم گرچه از آغاز تو را ناخلفه، چون تو سرزیر نبوده است در اینجا سلفه. باز گویم به تو ترسو که نداری طرفه، گریم از آن که دو سه بی طرف بی شرفه. به سرم سنگ ببارند که من دم نزنم. در سرم نیست ز سودای شما سوداتر، کاروان خسته و منزل شده ناپیداتر. در زمینی و ز هر عرش به من بالاتر، گریم از آن که تو تنهایی و من تنهاتر. وطنم آ وطنم آ وطنم آ وطنم.